این تصویر پهپاد ایرانی است از ناو هواپیمابر آیزنهاور در خلیج فارس تحت رصد این پهپاد مهاجر 6. این تصویری است که فرماندهی نیروهای فرامنطقه‌ای در خلیج فارس از لحظه رصد پهپاد ایرانی بر روی ناو آیزنهاور گرفته از داخل این بالگرد که نزدیک پهپاد ایرانی شده. این هم تصویر عکاس نیروهای فرامنطقه‌ای از داخل بالگرد از دید پهپاد ایرانی. مهاجر 6 به خاطر داشتن بدنی کربن و ارتقا به سامانه‌های ضد جنگ الکترونیک بسیار قوی به راحتی با رادارهای ناوها قابل شناسایی نیست. برای همین به صورت چشمی با بالگرد مورد رهگیری قرار می‌گیرد. اما پایگاه عملیاتی این پهپادها و مراکز فرماندهی آنها کجاست؟ این همون پهپاد مهاجر 6 است که 10 ساعت به صورت مداوم روی سر ناو هواپیمابر آیزنهاور در خلیج فارس تمام تحرکات اون رو رصد می‌کرد. این پهپاد در کنار 10 پهپاد دیگه اینجا در یکی از 10 پایگاه زیرزمینی پهپادی نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی است. این پهپادها قابلیت نشست و برخاست از باندهای خاکی و همچنین پرتاب از داخل سیلوهای زیرزمینی این پایگاه‌ها را دارد. تجهیز تمامی پهپادهای نیروی دریایی سپاه به سامانه‌های جنگ الکترونیک قوی از دیگر نکاتی است که فرمانده نیروی دریایی سپاه به فرمانده کل سپاه توضیح می‌دهد. در این پایگاه‌ها تجهیزات بروز شده و ارتقا یافته برای دفاع مستحکم دریایی از ایران قرار گرفته. آنچه اینجا به نمایش در می‌آید بخش‌هایی از این پایگاه است که مجوز انتشار رسانه‌ای پیدا کرده. یک بعد دیگر نمایش قدرت ما تصحیح محاسبات خطاآمیز و اشتباه دشمن هست، چون به هر شکل دشمنان ما هم باید تا اندازه‌ای با واقعیت قدرت ما آشنا بشن. در تمامی پهنه خلیج فارس، تنگه هرمز و دریای عمان انبوهی از پایگاه‌های زیرزمینی پهپادی، شناوری و موشکی نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی برای حفاظت و صیانت از خلیج فارس و دریای عمان قرار گرفته. این رو اعلام میکنیم که هر نقطه‌ای در هر سرزمینی مبدأ تهاجم بشه، اون نقطه برای ما مقصد تهاجم خواهد بود و هر نقطه دیگری که منفعت دشمن ما در اون قرار داشته باشه را مورد هدف اصابت قرار میدیم. بر اساس آخرین گزارش جامعه اطلاعاتی آمریکا، صنعت دفاعی ایران از ظرفیت توسعه و ساخت قوی به ویژه برای تسلیحاتی کم هزینه مثل پهپادهای کوچک برخوردار است. به گفته آمریکایی‌ها ایران به تلاش‌ها برای بهبود دقت و قابلیت اطمینان و قدرت تخریب بالای بیشتر پهپادهایش همچنان ادامه می‌دهد. و به گفته فرمانده کل سپاه، این توانمندی‌ها افزایش پیدا می‌کند برای صیانت از خلیج همیشگی فارس، چون خلیج فارس خانه ماست. اینجا خلیج فارس، فارسی صحبت کن، باید فارسی صحبت کنی. صدای منو گرفتی؟ شما برای اطلاع. یونس شادلو، خبرگزاری صدا و سیما.